آقا سلام، صبح دوستان بخیر باشن. من دو تختم رو جمع نکنم و خونه بیرون نمیتونم برم. دیروزم یه تلفن داشتم گفتن که آیسان شنیدم تو گیربکس زانتیام تعمیر میکنی. خودم بستگی داره کلاجش، صفحه کلاجش در چه حد سوخته باشه. خلاصه دیشب هلوش ساعت 1 بود، من اینجوری صحبت میکنم که سنای مقدار سانسورش دیشب خلاصه ساعت 1 دیدم جرثقیل رسید. خلاصه اومد و دیدم گیربکس رو خالی کرد اینجا رو تخت تا بازش بکنم و ببینم چه مدل صفحه کلاجی میخواد، چون تو ایران قطعاتش نیستی که با زمین در دبی میومد. خلاصه این ور اونور من دیگه دیشب هلوش ساعت 2 تموم کردم. یعنی تونستم که بار رو جمع کنم. دیدم یه قطعه دیگه از یه ماشین دیگه مونده بود، خلاصه زدم به این کار کرد. ولی صبح نبود به نظرتون یه دور دیگه میزدم مطمئن بشم که اگر داغ میکنم خوب باشه. صبحم دور زدم همه چیش خوب بود، زنگ زدم گرفتم بردنش، تخت جمع کردم در تمیز. اومدم برای کافی دوم تخم مرغ رو گذاشتم برم بالا برای یه ورزش شاهنشاهی نرمشی. بعد کجا؟ روز شنبه این شهر یک نفر الان توش نیست، میبینی این شهر خلوته. شنبه هیچکی کار نمیکنه، سگ کار نمیکنه، ولی وایس اوقات میخواد بره کار بکنه. شب هم خلاصه یه تمرینی و یه شامی و فردام برای آبتنی های اراضی مرازیان در اون رودخانه های نگاهی. فردام بچه ها رو دارم میبرم برای آبتنی در دریاچه طغیان. این همین دیگه. حالا بعدا ماجرای گیربکس دیشب رو تعریف میکنم که کجا اومد، چی شد اصلا. خدا که بخواد، فرزند خدا من دیگه. یک جوری پروردگار این کس انداخت تو دامن ما، من خودم داشتم میخوابیدم. آخه چه روز قشنگیه. کنتور برق کل شهر بزنید، قطع بکنید همه چی رو. نظر من اینه. چشم آقایستم خیلی حال میکنم اینجا نشستم یه دکمه بزنم برق کل شهر بره، بعد همینجور خاموششن کنید. فهمیدی؟ بالا پایین. بیا بالا بینم، بیا بالا. الان داشتم استوری دیشب رو نگاه میکردم، خارکوزه مست کرده بودم. من باید ساعت 10 شب بخوابم، احترام بذارم به ورزشم، به کارم. خفش لجنزار کثافت چشت 5 دقیقه نبستی دیشب تا حالا. الان با همین حال آشفته میخوای بری ورزش بکنی. حالا دی، ولی خب من داداشی میدونی چی میگم وقتی پروردگار عالم قدرتش نگاه کن، وقتی یک بنده گیربکس شکسته کلاج در رفتهش میفرسته پیش میکنی، چرا من باید دست و پس بهش بزنم؟ به هیچ وجه. زندگی داد و ستده برادر. در اصل که میدونی که داد و ستد نیست، داد همه کردنه. فهمیدی؟ اون ستد همون کردنه است. دوربینو گذاشتم اونجا یه فیلم بگیرم. میگم ورزش کردن صبح من مثل سربازی حاجی. باور بکن الان یعنی اصلا صبحونه اونجا آماده است، ولی نمیتونم دیگه. میگم باید برم ورزش بکنم. از کل زندگی همینجوری با خودم درگیر بودم. به خدا الان دوست داشتم این حالت اینجوری بخوابم یه ساعت. گردنم گرفت. دیدی بعد موقع چیز بکنی خمیازه کسینو بکشید رای گردنم گرفت. الان بودی دوست دختر داشتم قلنج گردنم منو میگرفت. کوکب جون بیا گردن دایی رو بگیر. گردنشو بگیر. حاجی صبحونم آماده کردم برای برگشتن.
الان اینو میخوام بخورم، تمام ظرف مرفا رو میخوام بذارم توی ظرفشویی، میخوام رو روشن کنم. حاجی میرم سر کار. این که خارباز تو تیر خورده ای که چی موقع بریم ورزش کنی نگاه. بر همین شبا اشتغال نمی کنم حاجی به خدا، چون بعد فرداش آدم گیریم باید ورزش بکنم، یعنی ورزش نکنم کل روز اصلا خرابه. من الان اینجوری نبودم و من سالهاست گندت بگیرم، سالهاست همینجوری کسخولم حاجی. حتی خب کسخولی هم نیست، سالم هم دیگه. حال میکنیم بایسی ها، بایسی حال میکنین ها که ای بابا یا صاحب سر اللهم صل علی محمد و آل محمد. همونجوری که شبا اونجا میشینم میگم سلامتی جمع کسبازی در میارم و اینا، الان میگم سلامتی رفقاشون برای سلامتی خودم دارم میرم ورزش بکنم. از ورزش کردن و خوابیدن و زود بیدار شدن و زندگی سالم داشتی اگر حال میکنین نگاه بکنین اون کسشه. این وره بچسبین، این وره آشپزخونه رو، اون وره آشپزخونه وقتی شبا میشه اون ور ما رو عرق خوری گرفتی شد، زیاد چیزی تهش نیست. این ور آینده، این وره سلامتی جمع کس خار غم تمام دادا. اینجا آدم ورزش نکنه خدا تمام زندگی رو از آدم میگیره. تو که اینجا نمیخوای این حرکت بچه حال میکنن اینا کلید پرت کنی. ورزش داشت فراموش نشه، ویترین کار فراموش نشه دادا. هر کاری شب میکنیم حالا شبه، روز که میشه روز از اون روزی از نو. هیکل داری که 35 سال سن منو. آبی پسر قدیر نورد باشه. سلام خدمت داداشی های من. یه روز بسیار سکسی و جولیتو کسیتویه. پسر قدیر جانگولر داره میره فقط دلار در بیاره امروز. حاجی خوب برای خود چپه کردی تو اسپانیا سخنرانی میکنی، ما رو اینجا فرستادی دنبال نخودسی ها. ای کودتاگر حاجی. ای پروردگار سپاسگزارم اول برای سلامتی، دوم برای اینکه این کسکش آفریدی بغل خیابون وایسه. آخه من کیرم تو برادر وسط خیابون، آخه کیرم تو عاقبتت کونکش. Have a blessed day. Oh, he's a baby. I thought he's a... سال 12 ماه فقط مرد جلوی ما وای میسه. الان که یه دونه عروسک وایساد من میخواستم اینو بوسپیچ بکنم، دیدم دختر از آب در اومد. دختر ترسید گفت have a blessed day. گفت یه روز پرثوابی داشته باشی. blessed day به انگلیسی نمیدونم چی میشه. اینا نشان دارن هد میزنن که بیا سرتر کنم بریم خونه من، بریم اونجا شما رو تعویض روغن اینا رو باید بچه ها برای وارانتی باید بفرستم منزل من. میدونی چی میگم؟ چون سرویس وارانتی من رایگانه بچه ها. روغن گیربکس اولین چیزی که عوض میکنم. آره ای پروردگار 100,000 مرتبه شکرت برای سلامتی. پول بره دوباره در میاریم، ایراد نره. سلامتی رو داشته باش برای ما و رفقا. عقاب‌های کله سفید ایران که در ارتفاع 50,000 پا در یک ارتفاع در کنار هم پرواز میکنیم. زیاد میریم بالا، الان اونجا اکسیژن نیست، به گاییدن میریم همه پرت میشیم پایین از اون بالا. آقا سرحالم، انرژیم خیلی زیاده. هرچی انرژی خوبه بیاد تو زندگی شما، هرچی انرژی خوب شماست بیاد تو زندگی من، هرچی انرژی کسشر منه بره سمت شیطان ها. نمیخوام حتی بنده های خدای بدم بگم.
هرچی هم که انرژی بد شماست که بره یه جایی که اصلا دیگه نبینینش. دارم میرم سر کار. امروز روز فروش من، امروز باید مایه در بیارم. میخوام برم بچسبم اونجا، باید این دخترها اینجوری ازدواج بکنم، کالسکه رو بگیریم صبح اینجا قلم بزنیم به سمت نونوایی. ای خدا، این یه تکی بگیریم من یه تکی، میشه 2 تا دیگه. گرفتی چقدر زرنگی ما. خب بیا اینمون برای تو رنج روور میخرم، بهترین زندگی رو برای تو فراهم میکنم. کجا پیاده داری میری گرفتاری داری؟ دنیا میبینی چقدر کثیفه. از کنار هم رد میشیم، اون به من احتیاج داره من به اون، ولی هر دو خاک بر سر داریم مسیر اشتباه میریم. آقا من میرم یه 3-4 ساعت دیگه استوری میذارم. برنامه من امروز اینه تا ساعت 6 سر کارم، بعد میرم باشگاه پا میزنم، 8:30 1-2 تا چتول ریز، یه شام و منزل. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم، فکر میکنم، مطمئن نیستم، هنوز با آفیس تماس نگرفتم، فکر کنم یه دونه گیربکس دیگه قرار امشب برای من بفرستن، یعنی اومده ساعت اون. آقا من دروغ به شما نگم، من مهمون دارم پیش من هست دیگه، کسچر نمیتونم. شما آدمای خوبی هستین، با من رو راست هستین. مهمان من که گفتم براتون تعریف میکنم، آتلانتا اینجا پیش من هستش. آره من امشب و فردا شب باید سخت کار بکنم. اگه دیدین دست من سیاهه یعنی که من گیر کردم، یه قطعه رو نمیتونم دقیقا پیدا بکنم. تخم‌مرغ ما رو کشت. خواهر تخم‌مرغ بایدن بدنسازی چی بود آخه بابا؟ ترش کردیم برادر. بعضی ما میرم اینجا مثلا 6 تا 7 تا بسته تخم‌مرغ میگیرم، این پیرزن آمریکایی‌ها من میگن خالکوز میخوای چیکار کنی اینا رو؟ میگم میخورم. میگن روزی چند تا؟ میگه 20 تا. وقتی میگم 20 تا چنان تعجب میکنن که میگن آو این اورانگوتان نگاییده باشه. آره حالا دیگه تا یک شنبه شب مهمون دارم دیگه، ولی فردا میخوام برم آبتنی، اون خوش میخواد بشین تلویزیون نگاه کنه، کانال 3 کارتون داره. آقا روز خوبی داشته باشین دیگه. دیوانه شما هم، خاکم تا ابد. یا علی فعلا. این کفشو پوشیدم اومدم این کارواش سر کار این پشت اینا چیدن خوش بشه. من اولین کاری که میکنم اومدم که با این کفشمو تمیز بکنم. فهمیدی؟ احساس کردم این مقدار لکمک داره پشتش. آره داداش تمیز باید باشی. داداش کفشای من، این کفشو 2 ساله دارم، فهمیدی؟ نوعه خالکوسه CPT داشته باشه پسر قدیر برای کثیفی های نگاییده. تمیز جیب جاب. تمام دادا. میگم داداش یه چیزی که فرق با ایران آمریکا داره، فرق ایران آمریکا میدونی چیه؟ مثلا اون موقع من مثلا آخر هفته ها تهران میمادم چالوس، مثلا برم با بچه محلم یه عرقی بخورم یه حالی بکنم، میرفتم همون چلندر روستامون اونجا دور هم میشستیم، یکی سالات درست میکرد، یکی عرق میریخت، یکی دعوا میکرد، یکی کس میگفت، خلاصه دور هم بودیم. هر موقع که میخواستم بیام تهران تنها بودم، مثلا یه رفیق بغل خیابون میدیدم میگفتم فلانی بیکاری، میگفت آره، میگفتم بشین بریم تهران، نه شورت نه جوراب نه لباس، سوار میشدم میومد اونجا با هم بودیم، یه لباسای هم دیگر استفاده میکردیم. تو این آمریکای خارکوسته همه چی داریم جز وقت آزاد و یه چند تا رفیقی که همینجوری بخوای باهاشون حال بکنی، چون میدونه که این مدل رفاقت نمیگن رفاقت‌های تقیی، یهو تو خیابون با یارو رو میبینی. خیلی رفاقت‌های تقیی تو آمریکا کمه. به خدا میگم اون موقع، حالا آجی اون موقع وضعمون اونجوری که بود نبود. الان آجی من اگه اون رفیقا رو داشتم حضرت عباسی شاهی میکردن برای خودشون. هیچ موقع داداشی یه چیزی من بهت بگم، این برای من اینجوری ثابت شده، امکان نداره که پازلا همه at the same time در یه زمان بخوان همه برن تو سوراخ. امکان نداره. همیشه یه دونه اینجوری بیرون سوراخ لواش گیر میکنه. فهمیدی چی شد؟ پول داری رفیق نداری پول داری دیگه، چه میدونم، آرامش داری استراب داری آرامش نداری، هزار تا کسچرای هنوزی نمیدونم مچ نمیشه چی با هم دیگه.
حواست هست. مثلا الان من خودم 8-9 ماه، یعنی مثلا از زندگی هم دیگه خبر داریم و همینجوری 2 سال 3 سال 4 سال 40 سال میشه. داشتم فکر میکردم خلاصه قدیما مثلا یه آدمای مثلا چه میدونم آدمای معروف بودن، کلوف بودن تو آمریکا. من از این شهرهای بزرگ آمریکا میرم، اولین چیزی که فکر میکنم مثلا میگم چه آدمایی مثلا اینجا بودن، چه بروبیه‌هایی بوده. یا مثلا این خونه‌های قدیمی رو میبینم، مثلا میگم چه آدمایی تو این خونه‌ها بودن، اینا نوه‌هاشون کجان، اون آدما چی شدن. میرن آدما از اونا فقط خاطره هاشون به جا میمونه. کجاست اون خونه، چی شد اون کوچه. زیاد علاقه به آینده ندارم، خیلی با گذشته حال میکنم، با قدیم خیلی حال میکنم. خیلی خارکوسه بازی کمتر بوده. الان حاجی خارشو گاهیدم، دست بدی کتفو میبرن. قرآن مجید چیزی به نام رحم و مروت دیگه اصلا داداش وجود نداره آقا. الان من آیسان مثلا خودم بچه خوبی هم دیگه، ولی مثلا یکی اگه بخواد بیاد یه ناخون بزنه خارشو گاهیدم، یعنی حاضرم اصلا جرواجر شکلوفی کنم طرفو. ولی قدیم اینجوری نبود، مردم گذشت داشتن بابا، به خدا مردم گذشت داشتن. این زمونه خارکوسه من نمیدونم این پولاجی اصلا همه رو گرفت، اصلا کوچولوفسکی کرد همه رو. این صحبت هایی که من میکنم و گورباچوف به من اون موقع یاد میداد این صحبت ها رو. حالا باید برین زبان روسی شکسته رو یاد بگیرین من چی میگم. گورباچوف شکلوفسکی. ما در بدترین دوره زمانی هستیم که از روز بد و این کره زمین بعد عصر یخبندان، حالا قبلش نمیدونم چه خارکوسه بازی بود، ولی بعد عصر یخبندان که دایناسورها رفتن ماها موندیم. گرفتی چی شد؟ از اون روز به بعد فقط ترویج بلا نسبت ما همه و کل آدمای کره زمین با پرنده ها هستم، فقط ترویج خارکوسه بازی فقط داره بیشتر میشه. همه مثلا خوار هم دیگه رو بگن، این رو شونه اون بره. اصلا من خودم دارم میگم، من فکر نکنین که من دارم از اینجا به نه از خودم با خودم دارم صحبت میکنم. خیلی اوضاع بچه‌ها خیت شده. من احساس میکنم که 400 سال دیگه 1000 سال دیگه صحبت ما رو بکنن اینجوری کنن اینا لولو بودن، وای لولو بودن اینا. گرفتی؟ ما واقعا بچه‌ها لولو هستیم، خیلی خطرناکیم ما همه. من با پینک فلوید هم خیلی حال میکنم. من موزیکای ایرانی خیلی گوش میکنم چون داداش بچه محلای منن کل ایران، ولی معمولا دلگیر که بشم و اینا دلگیر که بشم و اینا مثلا دوست دارم چه میدونم لانا دل ری که اصلا حاجی زن منه توی رویای دیگه. بعد آلینا گوش میکنم، اسکورپیون گوش میکنم، پینک فلوید گوش میکنم، گانزز روزز، این چیزای قدیمی خیلی حال میکنم تو وجودم میره، میتونم با اینا گریه کنم. فهمیدی چی شد؟ آره ولی میگم دیگه کس کلاس بازی زیاد خوشم نمیاد، قدیم زیاد در میآوردم. آقا بعد یه سریان میپرسن که چرا آقا فلانی نیست. داداش علفیا دیگه دور من جایی ندارن برادر. کسی که رفیق منه باید علفو ترک کنه، کسی که حرف منو گوش نمیده رفیق من نیست. علفی دور من داداش یه چیزی بهت بگم، من زیاد اشوه کسه نازی نیستم. اون اونو گفت و این اینو گفت. من انقدر بی حاشیه هستم، کسایی هم که دور و بر من میان هیچ حاشیه‌ای ندارن. چون بعضی ما میشینن ساعت‌ها صحبت میکنن بعد میگن نظرت چیه؟ من مثلا نمیفهمم اینو چی گفتم، مثلا حواس من جای دیگه است. آره کسایی که داداش زبدر میزنم هیچ ربطی به اتفاقی نمیفته، چون من داداش نه با کسی مرابطه مالی دارم. من با یک نفر مرابطه مالی دارم، اونم حاجی کودتاگره دیگه. با هیچ کس داداش فردا صبحم یارو بیاد بگه آقا بیا با هم دیگه فلان چیز میسازیم، تو هیچی نذار پولش مال تو، میگم داداش نوش جانت. یا حتی فلانی میگه آیزان دعا کن فلان اتفاق بیفته اینقدر بهت میدم. وایسام هست اونایی که میدونم، میگم آقا بدیم به خیریت طرف من برای دعا میکنم. دعا که یعنی انرژی میفرستم، نه حالا جانماز بگیرم بشینم زار بزنم جلوی خدا، نه اونا کسچه اون حرفا. آره
آره داداش، کسی که با من نون نمک میخواد بخوره با من بالا پایین بکنه داداش، من خودم تو اون علفو دادم، دلم نمیخواد داداش بشینم به یارو اشغال بکنم، یارو داداش بخواد بنگی باشه علفی باشه. علف آدمو بیچاره میکنه. پس هر کسی دور من نیست یعنی علفیه. خط میزنم، محوش میکنم از زندگی خودم، آرزوی موفقیت میکنم براش، فرقی نداره کی کجا چی کاره، هر کی. حاجارش هم فردا علف بکشه، حاجارش هم دیگه باش صحبت نمیکنم. اون گیال بیچاره خودش اون موقع ما میکشیدیم هم لب نمیزد. مثال میگم دیگه خط آخر من اونه دیگه. به این خب پروردگار قسم، قدیر فردا قدیر اگه بره هروئین تزریق کنه تو خایش، من کار علف حاجی چون پاره میکنه. شما نمیدونین چیه علف. خیلی دوستانه کون آدم میذاره، یعنی با پنبه میگن سر میبره. همین داستان کسکش علفه. ای کسکش این نخوار کس این علف. آره پس دیگه بس هیچ چیز داستانی من با کسی ندارم داداشی. آره من داداش با هر آدمی هم که رفیق هستم اگه ازشون سوال بکنی همین صحبت‌های کسشر، تو در مورد جنگل چی فکر میکنی، تو در مورد بعد داداش من زرنگم، خیالت راحت، نمیشینم بگم آره فلانی فلان چیزی گفت تو چی فکر میکنی، اونو گفت نه. امروز رفیقم برادر، فردا میشن دشمن. دشمنی هم که تو چیزی ندونه میشه دوست. گرفتی چوری شد؟ من از قدیم مدرسه‌ام که میرفتم، آره نه اینفورمیشن میدادم نه اینفورمیشن میگرفتم. به من چه ربطی داره؟ کاری از دست من برادر بر نمیاد که چی میتونم بکنم. آره پس کسایی که دور و بر من نیستن داداشی دلیلش همینه. علفی دور و بر من داداش دیگه جایی نداره، تموم شد و رفت. ترک بکنن در خدمتشون هستم. دوباره 2 بار تا 3 بار به رفقای نزدیک میگم گوش نکنن، زبدر کسیان و زبدر. امروز خدا رو شکر ساعت 3:01 بعد از ظهر یه روز خیلی خوبی داشتیم، یعنی تا الان خیلی حال. زنگ زدم با حاجی، گفتم حاجی اینقدر فروختیم فلان اینا. گفت وای، گفتم حاجی پول بگاه بده، منم اینجا دارم بگاهیدم میدم. گفتم حاجی غذای این غذاهایی که میخورم پلاستیکیه، گفتم حاجی امروز دیگه خسته شدم، برم میرم جای ماهی و سالاد تنهایی بخورم، حوصله هیچ کیرم ندارم، الان میخوام تنها باشم. آره 1-2 تا دوستان که من اینجا میبیننم به من زنگ زدن که کجایی داداشی فدای تو بشم، حال ندارم دیگه، خودت میدونی که ناراحتم نشو از من جان قدیر، حال ندارم. دوست منم که تو خونه است زنگ زده که میتونم برم باشگاه، گفتم آره. گفت کلید ندارم، گفتم خارکوزه برو پایین کلید بگیر دیگه، مگه بچه قنداقی من با طوری من اونور بکنم کثافت. خارجی نمیفهمم من دارم چی میگم. فالوش هم نکردم، الکی نرین نگردین. فالوش نکردم چون فالو کنم داداشی های آیسان حمله میکنن، خواهر مادر یارو رو میگن. این جمله منو یادتون باشه، این جمله رو یکی از رفیقای نزدیک من ناصر آزاد بچه سینه سوخته است اونم، این جمله رو از من یادگاری داشته باشین. مورفین کرم داره، علف اژدها. وای. Do you want it regular glass, wine glass with ice? That one is fine. No ice. No ice? Yeah. And then lemon or lime? Lemon. Yes, please. Actually, good lime as well too. Bring some extra lime too. Yeah, because I'm going to go a lot of lime. Thank you so much. اومدم اینجا تنها برای خودم نشستم، یه ماهی میخوام بخورم و اینا. Thank you so much. اینجا رو ببینید، همون یه جای چوبی هست که همیشه میام. خارکوسه افسرده باشه با سر قدیر. به سانی و اگه گفتم که ساعت 7:30 خونه هم باشین. من دارم میرم پا بزنم الان جیم. بعد به سانی گفتم آقا ساعت جان کل شیرکوته رو نگاه کن، ترک کرده است پر بدن. گفتم ساعت 7:30 بیاین خونه من، اینا اینجا نگاه کن، اینو نری با حاجی بگین سری ها. این از خونه حاجی گرفتم آوردم، نه سر تگری توی یخچال آماده. قیمتش نگاه کردم دیدم زیاد گرون نیست حاجی، غرغر نمیکنه. آره الان مثلا بعدا هم باش بخری لج میکنه، نه من همونو میخواستم، تو چرا اونو خوردی؟ نمیخوره که همون اونجا افتاده. حاجی یا مال تو کی باید بخوره؟ آخر باید بدی به من عمره دیگه. چی موسم بگم؟ ای حاجی آیتو منو گرفت، ای حاجی معمولی. یادم اومد بذار این خارکوسه تموم شد، یادم اومد چی بود.
گفتم ساعت 7 میگه خونه من. بعد به سانی گفتم سانی تو وسیلاتو بیار شب تو اتاق اونور بخواب، اتاق مهمانسرا داره اونور دیگه. گفت مگه فلانی نیست؟ گفتم نه فلانی رفت خونه کازینش. آقا زور به من زنگ زد، من خودم اعصاب من خودش کیری بود، حوصله خودم رو نداشتم. گفت که میخوام برم جیم. گفتم خب چیکار کنم من؟ اول که آره تو چقدر صبح زود بیدار میشی، مگه تو پیرمردی؟ گفتم آره من پیرمردم. خارکوسه فضولی مگه دیگه صفحه هیچی. بعد گفت که آقا من با خارجی ها صحبت نمی کنم که بدونم من خوشقلبم فلانم، که مثلا حرف نمیزنم، اینا فکر کنم من از این معروفه هایی هستم که مثلا خودمو میگیرم. هیچی. دیشب که خودش گند خورد، این رفت اونور خوابید. گرفتی چی شد؟ من خودم صبح ترتمیز کردم و همه کارهای خودم کردم و اینا. ساعت 1:30 بعد از ظهر، ساعت 1:30 کله من خورد بالاش چقدر بزرگ، این بخاطر دوربینه. هیچ. ساعت 1:30 بعد از ظهر به ما زنگ زد، ما آخر قاطی میکنیم، پمپم پشتواری زیاد میریزیم و میترکیم بعد اون رو. هیچی. ساعت 1:30 بعد از ظهر من خودم اعصابم خورد بود آجی اصلا. من میخوام برم باشگاه. گفتم خب من چیکار کنم؟ گفتم برو پایین کلید بگی برو دیگه. چی و الان اومدم دیدم چارجر مارجرش هست تو آورده و تو اتاق من. تخت مخت من که همه به هم ریخته و اینا، تخت درست کردم و اینا. بهش تکست هم کجایی اینا؟ نه من اومدم خونه کازینم، یه جای نیم ساعته اینجاست. گفتم تو گفتی من کسی اینجا ندارم که. گفتم من کازینم، من اینجا زندگی. شلوارک خیلی باحال، خوشم اومد شلوارک. قوس پای من میبینه این جلو. حالا هیچی. گفتم پس خونه کازینت با. آره. گفتم پس خونه کازینت باش. من فردا شب که از لیک برگشتم برگرد بیا دیگه، وسیلاتم که اینجا نیست که. گفت آره من همین کارو میکنم. بعد نیم ساعت پیش من تکست داد که ما شب میخوایم با دوستامون اینجا بریم بیرون. کجا بریم؟ گفتم من والا حقیقتا من خودم جای بیرون میرم، کتابخونه میرم، من نمیدونم، من چه میدونم خالکوسه کجا بریم. خدا کنم بره دنبال زندگی، دنبال عاقبت خودش. مثلا نمیتونم دیگه آقا، نمیتونم دیگه، همه زورمو میزنم دیگه، نمیتونم. کار من نیست، کار من نیست. میدونی چی بهت میگم؟ نمیتونم برادر، اصلا ریلیشنشیپ کار من نیست. من همینجوری باید داداش با شما حال کنم. من اولین چیزی که به دختره میگم میدونی چیه؟ میخوام رو زمین میگم پشت من راه بریم، قلنج من بشکنه، پاره ها کن، شلوارک نها کن جان. آقا میدونی میخوام چیکار بکنم؟ حالا الان به شما میگم، هنوز نه، مثلا شاید مثلا 1 سال دیگه میخوام از اینا، از این شلوارکات گرم کن، این چیزایی که دارم خودم خیلی خود سلیقه‌ام تو لباس بد نیست، میخوام کارخونه اینا رو بزنم. بعدها کارخونه که نه، مثلا کارگاه خیاطی یا هر چی که هست، اینا رو بفرستم ایران به اسم خودم، مثلا بزنم آیسی. بابا شلوارک اینو من خریدم $78. این برای یارو فکر نمی کنم $10 هم کاست کرده باشه. من چیکار میکنم؟ من میام اینو میزنم، این قیمت این مثلا باید بریم مثلا تو هند یا مثلا تو چین، اینا که میدونم همه مال اونجا خیاط مایتا اونجا، اینجا گرونه دیگه. اینو من بسازم $10، میگم آقایون $1 به من سود بدین، نشون میدم، میگم آقا اینقدر این برای من که میدونی کسمشنگ قاطی ام، میگم آقا اینقدر این برای من، فهمیدی؟ بگم آقا $1 همه 2 برابر سود میگیرم، من میگم نه آقا این برای من $10 در اومد، شما $1 به من سود بدید، فقط چیزای ورزشی میخوام بزنم. الان حاجی بشنوه همش دنبال آقا فرند صحبت کردن، آیدیا به کله خودم زدن. تو خب $70 گرم کن خریدم $148، به قرآن مجید $15 برای یارو آب نخورده کسکه شد. فهمیدی چی شد؟ آره آقا من میخوام خودم دای، من میخوام همینجوری رفیق بازی کنم فلان و معروف و محبوب و رفیق باز و مردم رو بغل کنم. آی دختره بیاد کس شعر بگی، آی تو با اون چرا، تو چرا بیدار شدی و پشت دادم پشتمان درد میکنه. نمیتونم آجی، کار من نیست و بلش. من پدر من داده 40 سال تنهاست، من چی بلد نیستم مثلا.
این کمپانیایی که لباسای ورزشیشون رو میپوشن، میدونی که تا حالا 50 بار به من همینجا از پیج خودشون دایرکت دادن که آدرس تو بده ما برای تو لباس بفرستیم. گفتم نداشت، من خودم میخرم، دنبال کسه پول نیستم. میدونی دارم چی بهت میگم؟ چون با هم اومدیم بالا، من میخوام اینجوری بشه هر کاری بکنم میخوام تو ایران باشه. میدونی چی بهت میگم؟ بابا میگم گرم کن $148 چرت و پرته. یه بار بذارم اینو تو من لباسشویی به شما قول بدم دیگه فردا به گاه رفته است، یعنی کوچیک میشه، کرک روش میاد. با این الان مثلا چیه $68؟ میگم به خدا آقا این از زیرپوش ایران تخمی تره، این برای یارو در میاد $10. من اینو میخرم $10 میفروشم $11. $68 آخه با تکس 70 نمیدونم چقدر دلار. فهمیدی؟ آره حالا این در حد صحبت، حالا فعلا که وقت. آره من داداشی تا امروز $1 تو بگو یه دونه بیجامه، یه دونه هدفون بزرگه رو برم پا میخوام بزنم. من تا الان که دارم با برادرای خودم صحبت میکنم 1000 تا به من عینک و نمیدونم از این لباسای بودم نده، همه رو پولشو دادم داداش. آره دنبال این برنامه نیستم داداش. دلخوری بدم میاد، میدونی گداگوشنوازی بدم میاد. آی ما برای تو پود بفرستیم، آی ما برای تو شورت بفرستیم، نه داداش. من برای من داداش این میخوام برای تبلیغ بوگاتی بفرستیم، بوگاتی سفید با صندلی سفید دوخت آبی، اونو براتون میگم نه کسشر. اینا رو خودم فردا صبح میرم میزنم، کاری نداره که. نکن تیپ نکن جام شراشوب حال کن. آقا من هر موزیکی میذارم، من الان خونه داشتم آماده میشدم دوباره یه آهنگ رضا پیشرو رو همینجوری گذاشته بودم داشتم حال میکردم. ویدیو بعدی من شده 100,000 تا، اون ویدیویی که موزیک توش بوده شده 20,000 تا. خب الان سال من اسپاتیفای هم دارم پول میدم دیگه چجوریه من نفهمیدم. پس چیکار باید کرد؟ یعنی اصلا موزیک نباید گذاشت؟ از رادیو جوان میذارم همون میشه، از اسپاتیفای همه پول میدم، فهمیدی؟ از اسپاتیفای میذارم همون میشه. این که نمیشه که بعد به خودم بخونم، پس این بعد صحبت بکنم، باید یه ذره صحبت بکنم یه ذره بخونم. پس در 2 روز عمر کوتاه چاکر رفقا خوب است این ساخت جانی، دارم میرم باشگاه با همه خار کسته بازی ها چیه بابا؟ بچه ای بابا من یه اینستاگرامی هستم، من باید بتونم با مخاطبام ارتباط برقرار بکنم. جیب امشب به سانی گفتم سانی با ماشین تو بریم 3-4 تا پک بود بزنم، یعنی بود برم تو باشگاه اونجا بیکارم که 4-5 تا سلامتی سنگین تو اینترنت پیدا بکنم. می‌نویسم که سلامتی عرقخوری ایرانی لاتی سنگین، اونا میاد من سریع حفظ میکنم، یه 3-4 بارم بگم حفظ میکنم. من فقط مشکل من آهنگای رپ رو نمیتونم حفظ بکنم سریع، بقیه رو سریع، ولی صحبتهای خودم به خدا از تمام اینترنت بهتره. صحبتهای بعضی میکنم توی تحت فشار قرار دارم. الان من پشت پا بزنم، بیا شلوارک حال کن جان. من خدایی بخوام برای اینکه تبلیغ بکنم بهترین تبلیغگر عالمم، نه همین کارو میکنم. کمپانی آیسی عقاب وارد میشود، جیب جاو. من با آقای داریوش اقبالی خیلی حال میکنم دیگه، خیلی زیاد. میخوام برم تو مایه‌های رقابت با ببینم اون بیشتر ترک داد یا من. گرفتی چوری شد؟ اون ذره سن دیرتر از من شروع کرد، یعنی من فکر نمی کنم 35 سالگی مردم رو ترک دیرتر بود، من 35 سالگی شد دیگه. بذار 1 سال بشه، من 29، من این 29 خارجی این ماه بیاد سپتامبر میشه 60 روز. 1 سال بشه که منطقه رو اینجا میدینه که تیر هوایی باید برای من بزنن. آره داداش همینجا بوده تالار بگیرم، آهنگ محلی مازندرانی بیام وسط دیگه، خونه رو باید ببینیم و بعد بلنگو رو بگیرم Hello this is Aysan یک معتاد، بعد دعای انیا رو باید بیام. خداوند آرامش
گوشی رو میذارم تو لایو اونجا بالا مهمونای خارجی، بعد اونجا که خداوند عطا فرما شما همه یاروی گریه بفرستین اون پایین لایو، بعد اون صفحه لایو هم بندازم رو LCD بزرگ توی همین یکی از هتل‌های اینجا که یاروی گریه. من این دعای NAR رو بیام خیلی خدایی. حاجی من بزرگ شدم به ناموسم قسم، ناموس که مادر ما بود که هیچی، جان قدیر. من بزرگ شدم با این سالا را، خیلی مکافات دارن حاجی، تو نمیدونی چه دنیایی دارن. خارش گاییدم دنیای آدمایی که حاجی مورفین بازن، 5 دقیقه قهوه‌ایه، 5 دقیقه سفیده، 5 دقیقه. حالا من این به علف داشتیم، به خدایی روزگارم خوب شده، خدا شاهده حاجی، دارم دنیا رو میفهمم. امام حسین قسم، قرآن مجید. حاجی بعضی موقع توی این اکسپلور که میرم، این پیجای بال که میبینم، این بچه های دلسفیدی که میبینم و میفهمم دیگه. آره داشتی من خودم بچه آسفالتم دیگه. آره آسفالت که بوی بارون میزد، خاک بلند میشد بوش. آه خدا بمردم جان ما رو. خیلی تو خیابون بالا پایین کردم. حالا نگه به اون خیابون رو کارتون یخچال LG میخوابیدم، نه، ولی با اون کارتون یا رفیق بودم. میفهمم آدم های دل سفیدو. حاجی موقعی که استوریای اینا رو شبا اینا خوابن، از قصد شبا میذارم که صبح بیدارشن روزشون قشنگ درو چیز بکنن. چنان دعای این بچه های خدا میکنن. یعنی من اگه بگم پروردگار یه کاری کن من بال در بیارم، در میارم، ولی من هیچی نمیخوام، به قرآن نمیخوام هیچ. باورت نمیشه بعضی موقع که برای اینا استوری میذارم به من میگن آقای سان این بهترین اتفاق زندگی. میفهمی یارو کسشر میگه نه دیگه من خودم برادر جمع خودم دیگه حواس من جمعه کی داره کسشر میگه کی نمیگه. میگه بهترین، مخصوصا هم این بچه جوانایی که مثلا خب دوست دارن خلاصه دیگه، میگن این بهترین اتفاق زندگی ما بود. حاجی یک نفس عمیقی میکشم میگم خدایا دیگه بیشتر از این چی میخواد برای من بشه. حاجی یه استوری براش گذاشتم، یارو میگه بهترین اتفاق یه زندگی آدم حداقل در اون، حالا فردا شاید چه میدونم یه اتفاق بهتر بیفته، ولی اون روز نه پیش بنده خدا، پیش اون خدای اصلی به اسم من ثبت شد. آقا این بنده من، آقا تا 10 دقیقه آقا این یکی بنده من، این بنده من سرال کرد. چه قیمت نداره این که برادر، قیمت دیگه خارکسته نداره، این همین تهشه دیگه. تمام گرفتی چیری شد. اینا من میچسبه تمام. من اون موقع، حالا شما رفیقای الان قبلا بودن، اون 40-50 هزار تا بودیم و اینا، بهشون میگفتم همه یکسانیم. اصلا برای من برادر شهین و این پسر رفیق منه. هی کمپاره زنگ بزن به من، اینجا چیکار میکنی؟ زد دیر بکنم اینجا چیکار میکردی؟ هیچی. چی گفتیم زنگ بزن؟ چی کار داری با یارو؟ همینجوری از قدیم جوگیر بودم، همینجوری الان جلوی دوربین بود جوگیر شدم. حالا دیگه میگم که دیگه داداش این چیزا من حال میده. اینا با بچه‌هاش داره میره اینجا ورزش کنه، استخر. این بچه رو مازی چی کار کنی؟ خار کسته مگه جوجه یک روزه مگه میخوای بفروشی؟ 60 تا بچه گرفتی خط کردی پشت سر خودت، یکی 2 تا 3 تا خار کسته زن دیگه قابل نیستی که بعدش که. بعضی فکر کنم شب میترسم بخوابم، خونه بزرگ دارم برای هر یه اتاق یه بچه فکر کنم میخوان. آره داشتم اینو میگفتم دیگه. یعنی میگم دیگه آجی من ناموسن، حالا شاید شما باور نکنین، من ته خطم آجی. تمام اون چیزایی که میخواستم به دست بیارم رو، نه حالا بگم مالی پالی رو نمیگم و کس خارش بود، اون چیزایی که میخواستم به دستش بیارم برای من خیلی مهم بود. من دنبال، من بچه شهرستانم دیگه، من میگم کوچیکی کل بچه های ایران تمام شهرستان ها همه، ولی ما مازندرانیم، عاشق خان و خانبازیم، نه که به زورگویی اینا. خب
خوشمون میاد دیگه، مثلا یکی رو خوشحال میکنی، مثلا پسر حال کن داداش، آره داداش چرا که نه فلان گرفتی. نمیدونم چویی باید بگم اینا رو، میگم اصلا 1% فکر نکنیم بالا مالا فلان، نه بابا جان، نه از این میگم پدر من هنوز الان آقای قدیر پدر من شبا که خونه ما میدرسه تنها آژانس اون روبروه، میره اون پشت اونجا آژانس شب کشیک میخوابن راننده ها، میره اونجا برای خودش چرت میزنه، چای میخوره، تلویزیون نگاه میکنه، پشت میخوابه. یعنی میگم ما اون مدلیم، یعنی خبر خاصی نیست. آره همین الان هم داداش تو جاده سن آنتونیو اون 3 ساعت من فقط تلفن صحبت میکنم با رفیقام دیگه، با رفیقایی که صحبت میکنم تو یلاقای شمالن، یه سریاشون اصلا تو شهر نیستن، همون سیستم هم همونه، هیچ فرقی نکرده. خانه کسیش شیرمرد جان شیرمرد، واقعا که خانی برازنده توی پسر قدیر، بتاز که دور توی فقط انسان باش شیرمرد. آقا سلام، باورتون نمیشه دیدی چقدر سرحال بودم سخنرانی، حتی تا لحظه آخر برگشتم گفتم خان فلان. آقا رفتم تو باشگاه حرکت اول رو زدم، شدم مثل برج زهرمار، همه رو کسشر 2 ست 1 ست 3 ست چرت و پرت زدم، ولی تمرین رو تموم کردم. ولی زنگ بود الان بعدم با آپتین بزنم بگم چی شدی و من سرحال بودم آپتین، چون یه دونه یه چیپ از این چیپ چی از اونو گذاشته تو بدن من، وصل کرده به مغز خودش، اون میفهمه که من مشکل من چیه. ولی نه جدا از شوخی، شما اینجوری شدیم مثلا میری تمرین بعد سرحالی، اما اولین حرکت رو میبینم مثلا چرت، میدونم چرا من رو لباس خیلی حساسم، این شلوارکی زیاد مینی جوبی بود، بعد وقتی که این کمپانی گوسا سایز XL فقط داره 2X نداره، منم همه چیم 2Xه، میدونی دارم چی بهت میگم. آره لباسم فکر کنم کوتاه بود، اما اول رفتم تو آینه خودم دیدم احساس کردم یه جورایی آکونم، میدونی چی بهت میگم، آکون. آکون. آره این لباسا رو دیگه میذارم تو خونه میپوشم، کسی اومد دیگه تمرین همون قبلی ها رو میپوشم. یه عالمم رفتم خریدم، واقعا میدونم 100 بار من به تو نگفتم آخه فوشم آخه بدم، بعد میگی چرا تو جمع به من فوش میدی، دارم با خودم صحبت میکنم. گفتم یه دونه بخر امتحان بکن، اگر خوشت اومد مثل ندید پدیدا کل کارخونه رو بعدم بخر. بعد گفتم نه ولش کن بذار نخرم، تو بذار همه رو بگیرم و طول میکشه بعدم بیاد. آقا طول چی میکشه؟ مگه میتینگ داشتی، مگه جلسه داشتی با شلوارک تو؟ آقا کثافت. آقای آیسان خان الان دارم جلوی مردم 2 میلیون 3 میلیون نفر آدم تو رو دارم میبینم، بهت میگم ناشکری تو که هیچ گوزی در زندگیت نداری. با خودم دارم صحبت میکنم. آدم ها بودن که در یک شب گوزملق باقالی پلو با ماهیچه شدن. فهمیدی چی شد؟ میگه به مالت نناز به شبی بنده، بقیه رو یادم نیست، نمیدونم مریض میشی و تبت مرگه، نمیدونم چیزایی. فهمیدین چی؟ من قصیده رو فهمیدین دقیقا چیه دیگه. ناشکر دارم به خودم خدا شاهده، این شوخی نیست. ناشکری نکن پروردگار این میگیره همه چی رو، دوباره گرفتار میشی. آقای کمپاره ایان اینو من به تو گفتم الان. چرا این همه رفتی خریدی، همه رو مینیجو برده دادی؟ این کمپانی رو با تحریم کنم دیگه، کثافت دیگه، پول من آتیست. سلام خدمت عزیز جانهای آیسی عقاب. 2 تا از ور و بچه خارجی، سانیک داداش ایرانیه، اگم که میشناسینش. بچه ها میگن داش آیسان جان، من میگم جان. میگن حالا میخوای با اینا بری بیرون و جلوی اینا کم نیاری، تو نماینده ما هستی، چه تیپی تهیه کردی امشب؟ یواش من به شما میگم اسم تیپ امشب از کیسه برنج داغان. بچه ها امیدوارم قابل قبول شما قرار گرفته باشه. تیپ کیسه برنج داغان بچه ها، یه تیپ زینتی سلطنتی بچه ها براتون. همون ساعت همیشگیم چون رنگش با هم میاد و اینا. چیرز برای سلامتی شما. سلامتی. واه
waiting is better, yeah. It's lighter than yesterday. Yesterday more deeper, yeah. آقا به بچه ها گفت به ایگن گفتم به زبان ترکی سلامتی بگه، به ثانی هم بودم دانمارکی، منم فارسی. Merhaba herkese şerefe, bütün Türkiye'deki insanlara ve İran'daki arkadaşlara, İranlı arkadaşlara. Salamati! Allah! You go man. Skål till min iranske vänner i DK och skål till min danske vänner också. آقا من اول فارسی میگم، سلامتی محبوب خودم جایی که غم نباشه، و سلامتی گاو که هیچ وقت نمیگه من، همیشه میگه ما. من با شما به اینجا رسیدم، تا آخرم خواهم ما. به شمالی هم میگم برای جان وزن نفت در بیاد. سلامتی. سلامتی. Davulda. جان مالو بکشته. We did more ice and better, you know. چه لطیفایی. کفشو عوض کردم چون یه بعد اینا رو انداختم. میبینی اینا رو انداختم. شما دیگه داداشی های من دیگه. اینا داداشی همش زحمت کشیده است و بالا ورده نیست. الانم مست توپم دارم میگم. آره دیگه این دوتا رو نگاه اینجا وایسادم. میرم شام. بعدش داداش خیلی وقت بیرون نرفتم. سلیم دوست منه، صاحب تمام کلابا و رستوران‌های خفن هیوستنه، خیلی مثل برادر من آجارشه. بعد بهش زنگ زدم امشب میخوام یه ذره برم همین کلاب و اینا، احتمالاً ساعت 1-2 بیام خونه دیگه. همه چی رو به شما میگم، شما خانواده من هستین، من نوکر شما هستم. قربانت. باز استوری میذارم. دم شما گرم. من هر جا برم هر جا ندم مدیون شما هستم. هر چی دارم و ندارم از شما مردم. حتی اونی که تو تحت‌ترین نقطه صفری مرزی ایران سرباز داره منو نگاه میکنه، حتی که کسی تو زندانه. همه بچه پولدار همه با هم. یا علی. آقا میدونم الان همه میگیم ما داریم چیکار میکنیم. هیچ چی داداش، رستوران نشستیم. چیرز گایز. رستوران نشستیم، جای شما خالی، یه پیکی میزنیم و یه غذایی بخوریم، بعد بریم این بار یکی از دوستامون، بعد بریم کلابش یه ذره حال بکنیم. میخوام یه ذره موزیک بشنوم داداشی. من بیرون 2 سال یه بارم نمیرم. قبلا 4 روز پارتی میکردم نمیخوابیدم، ولی الان دیگه داداش مسئولیت دارم، نمیتونم این سری کارا رو بکنم. مسئولیت منم یه سری از برادران من عقابای سرسفید ایران که در ارتفاع 35,000 پا در کنار هم پرواز میکنن. سلامتی جمع، جایی که غم نباشه، شادی باشه، غم نبینیم فقط. چون من خیلی به دست پنجه نرم میکنم با این جاکش. اومدم رستورانی که از دوستان مثلش از بیسو. این داداشی من اینجا کار میکنه، اینجا اتکلونی، دستمالی، هر چی بخوای اینجا آدم همه چی داره. هر موقع بیام یه عکس میگیرم و تگش میکنم. He's like my brother. Thank you, man. Of course, anything for you.